بله، همونطور که شما بیننده های دائمی برنامه تجارت جهانی ایرانیان تا به حال شاهد بودید، اغلب میهمانانی که در برنامه حاضر می شدن صاحبان صنایع و سرمایه و کارشناسان و مشاورانی بودند که در داخل ایران فعال هستند. اما بدین ترتیب با برنامه امشب در واقع ما آغازی خواهیم داشت به این ترتیب که ایرانیان خارج از کشور هم در برنامه تجارت جهانی ایرانیان حاضر میشن و با اونها آشنا میشیم و کسانی که علاقه‌مندن در موطن خودشون فعالیت بکنن. مهمان برنامه امشب رو خدمتتون معرفی میکنم، آقای مهندس عبدالناصر جعفرزاده خامنه. خیلی خوش آمدید. متشکرم از شما. آقای خامنه، ممکن خودتون بیشتر معرفی بفرمایید آقای جعفرزاده؟ به نام خدا و سلام خدمت تمام هموطنان عزیزم. بله، بنده عبدالناصر جعفرزاده خامنه، فارغ التحصیل رشته مهندسی هواپیما در انگلستان. بله. و حدود 20 سال مقیم انگلستان بودم و در عرض 20 سال گذشته مقیم سنگاپور هستم و مدیر عامل شرکت اکوویتای سنگاپور هستم که بیشتر خدمتتون توضیح خواهم داد. خواهش میکنم. خب بفرمایید در مورد صنعتی که درش فعال هستید بیشتر توضیح بدید. شرکت اکوویتای سنگاپور تخصصش در طرح، توسعه و ساخت محصولات منزل در رابطه با بخار و مورد استفاده بخار در نظافت منزل و اماکن هست. بله. بعد بفرمایید چند ساله به این صنعت مشغول هستید در سنگاپور فرمودید؟ پیشینه کوتاهی داره اگر اجازه بدید. خواهش میکنم بفرمایید. بنده حدود 30 سال پیش اواسط سال 80 میلادی برخورد کردم با محصولی، با پدیده‌ای به نام بخار که در منازل برای نظافت مورد استفاده قرار می گرفت. اینجور محصولات در حال حاضر حدود 5 تا 7 سال هست که در ایران به عرضه گذاشته شدن، ولی 30 سال پیش بود که بنده به بخار رجوع کردم. خیلی تحت تاثیر موارد استفاده بخار قرار گرفتم، فوایدی که برای بشریت و محیط زیستمون داره و نحوه استفاده این، برای مثال جلوگیری از استفاده از مواد شیمیایی در نظافت منزل و آلودگی آبهای مصرفی و زمینی برای استفاده بیش از حد، آلودگی هایی که به دلیل استفاده بیش از حد از مواد شیمیایی و سمی وجود داره. بله. و اینجور آلودگی ها در منزل و دفاتر، هر جایی که اینجور محصولات استفاده میشه، برای سلامتی بشر تأثیرات منفی نشون داده شده که داشتند. بله. من پیش بینی کردم که روزی هر منزلی در هر جای دنیا که استفاده میکنه از محصولات برقی برای نظافت، از جمله جارو برقی، یک روز یک بخارشو هم خواهند داشت. این تصمیم رو، این نتیجه رو من 30 سال پیش بعد از چند دقیقه تماس با یک چنین محصولی که مبدأش ایتالیا بود پیدا کردم و باعث شد که مسیر زندگیم تغییر پیدا بکنه و بیشتر و بیشتر برخوردم با این محصولات باعث شد که مشکلاتی رو که در تکنولوژی این محصولات بود رو کشف بکنم. بله. و در یک هیته‌ای، در یک زمانی این فکر به سرم زد که میتونم یا شاید قابل انجام هست تغییر این تکنولوژی. مثال برای شما باید بزنم در این مورد، اینکه این محصولات برای تولید بخار آب رو می جوشوندن و هنوز هم بیشتر اینجور محصولات این کار رو انجام میدن و این خودش مشکلات بسیاری برای مصرف کننده ایجاد میکرد. تماس من در این رشته با مصرف کنندگان باعث شد که نیاز مصرف کنندگان رو درک بکنم و آگاهی پیدا بکنم که مصرف کننده از چه جنبه به یک محصول نگاه داره و این فکر به سرم زد که چطور میشه بخار بدون جوشاندن آب تولید بشه. دقیقاً این سوالی که خیلی از بیننده‌های ما میتونن داشته باشن. و واژه بخار آنی به ذهنم برخورد کرد، اینستنت استیم.
بله. و نصیحت پدرم رو به اصطلاح به کار گرفتم که همیشه میگفت اگر دندونتون درد میکنه سراغ آهنگر نرید، سراغ متخصص برین که میدونن دردش چی هست و بتونن معالجه بکنن. بله. تصمیم گرفتم که این ایده رو در میون بذارم با یک متخصص. خوشبختانه تونستم موقعیتی پیدا بکنم که این رو با یک طراح صنعتی در انگلستان که مشهور هستن ایشون، آقای ریچارد سیمور. بیشتر بینندگان یکی از محصولاتی رو که ایشون طرح کردن، اختراع کردن رو مصرف میکنن که کتری بدون سیم هست. البته سیم برق داره این کتری، ولی در غلافی هست که این کتری ازش جدا میشه. تا اون زمان آقای که ریچارد سیمور این رو اختراع کردن یا این رو طرح رو دادن، همه کتری ها به دیوار مجبور بودن وصل باشن. بله. و سیمش هم مشکلاتی به وجود می آورد. بله. ایشون چند نصیحت بسیار مهم به من دادن و اون این بود که ایده بسیار بسیار خوبی است، قابل اجرا باید باشه، نمیتونه نباشه و برای اینکه این ایده رو من به ثمر برسونم بهتره که سعی کنم خودم این تکنولوژی رو، این صنعت رو به دست بیارم، به جای اینکه با مشکلاتی برخورد بکنم با بردن ایده به تولید کننده های بزرگ جهانی. بله. و این باعث شد که من مسیر زندگیم رو تغییر بدم و از انگلستان به سنگاپور کوچ کنم. بله. برای 2 سال همسر و 3 فرزند 1 ساله، 3 ساله و 5 سالم دوری کشیدن تا بتونن به من ملحق بشن در سنگاپور و 10 سال هم طول کشید که من بتونم این تکنولوژی رو در یک محصول به بازار عرضه کنم. بله، بسیار عالی. مقدمه خوبی رو داشتیم، اما میخوایم بیشتر با محصول شما و خود شما آشنا بشیم و اینکه به هر حال الان در ایران با چه هدفی تشریف دارید. منتها قبل از اینکه به این سوالات بپردازیم اجازه میخوام که تصاویری رو از محصول ببینیم با هم و برگردیم و ادامه صحبت داشته باشیم. از 9مین نمایشگاه بین‌المللی لوازم خانگی از تهران، ناصر جعفرزاده هستم از شرکت اکوویتا پرایوت لیمیتد سنگاپور و امیدوارم چند لحظه‌ای در خدمت شما باشم که بتونم توضیحاتی در رابطه با محصول اکوویتا و شرکت اکوویتا سنگاپور خدمتتون بدم. تخصص شرکت اکوویتا در سنگاپور طرح، توسعه و تولید ژنراتور بخار آنی و بخارشوی اکوویتا که از این تکنولوژی استفاده میکنه. ژنراتور بخار آنی سیستمی است که مخزن آب جوش رو حذف میکنه و آب رو آنن تبدیل به بخار میکنه. خصوصیات این محصول رو چند لحظه بعد خدمت هموطنان عزیزم در این نمایشگاه توضیح خواهم داد که امیدوارم شما هم بتونید از اون استفاده ببرید. در وهله اول خدمت شما عرض میکنم که شرکت اکوویتا سنگاپور تکنولوژی خودش رو در اختیار چند مارک بزرگ جهانی هم قرار داده، از جمله شرکت اورگ که یکی از بزرگترین مارک‌های آمریکا در رابطه با لوازم تمیز کنندگی و شرکت وکس انگلستان که سالهای سال در صنعت تولید لوازم منزل به خصوص لوازم تمیز کنندگی بوده هم قرار داده. اکوویتا با مارک وپوردرای در ایتالیا در 2 سال گذشته یکی از پرفروش‌ترین محصولات در رابطه با بخارشو بوده در اروپا و دلیلش هم این هست که مصرف کننده های جهانی پی بردن از خصوصیات این تکنولوژی جدید و فوایدی که برای استفاده خودشون و محیط زیست ایجاد میکنه. بخارشوی اکوویتا حاصل 1 دهه طرح و توسعه توسط شرکت اکوویتا سنگاپور می باشد. این شرکت آورنده و مخترع تکنولوژی ژنراتور بخار آنی می باشد که نیاز به جوش آوردن آب برای تولید بخار را حذف نموده و در مدت 30 ثانیه آب سرد را به بخار بسیار خشک تبدیل می کند. حقوق و امتیازات این تکنولوژی و طراحی صنعتی ثبت شده بخارشوی اکوویتا در جهان متعلق به این شرکت می باشد. بخارشوی اکوویتا موفق به کسب معتبرترین مارک‌های استاندارد در جهان شده است. از جمله مارک ایمنی GS از لابراتوار تووه آلمان، لیسانس استاندارد جهانی CB،
استاندارد ROHS و PAH اروپا برای جلوگیری از استفاده از مواد اولیه سمی و آلرژیزا، استاندارد EK کره جنوبی و استاندارد ETL آمریکای شمالی. به همین جهت و به دلیل برتری تکنولوژی ژنراتور بخار آنی اکوویتا، برخی از بزرگترین تولید کنندگان لوازم خانگی در اروپا و آمریکا محصولات اکوویتا را با مارک‌های معتبر خود به جهانیان عرضه کردند. بله، بسیار باعث غرور ما هست که تکنولوژی رو یک هموطن ما در دنیا ابداع کردن. آقای مهندس جعفرزاده، اینطور که ما تو گزارش دیدیم ظاهرا این تکنولوژی رو شما با اسم برندها و نمانام‌های خارجی به دنیا عرضه می‌کنید. من درست متوجه شدم؟ بله، فعالیت اصلی شرکت اکوویتا تولید این محصول برای چندی از مارک‌های جهانی هست که محصولی رو که تمام شده ما در اختیارشون میگذاریم، با شهرت خودشون، با مارک خودشون به بازارهای خودشون عرضه دادن. البته این در هر هیته حدوداً بین 1 تا 1.5 سال محصول ما رو تست کردن، آزمایش کردن، دنبال ضعف این محصول گشتن و خوشبختم بگم که در انتها ما هیچ تغییری در کیفیت و تکنولوژی این محصول برای هیچ کدوم از این مارک ها در محصولمون انجام ندادیم. فیلمی رو که بینندگان عزیز مشاهده کردن چند سال پیش ضبط شده بود در یک از نمایشگاه‌هایی که شرکت کردیم. در این زمان یکی از مارک های مشهور ترکیه محصول ما رو به 9 کشور همسایه با مارک آرزوم پخش میکنن و همینطور مورفی ریچاردز انگلستان که محصول ما رو شهرت های بسیار قدیمی این مارک ها دارن و هیچ وقت ریسک نمی کردن مارک خودشون رو که میلیاردها ارزش داره، نام برند خودشون رو روی محصولی بگذارن که کیفیت یا اصالت و یا به اصطلاح کارایی رو که انتظار ازشون دارن رو نداشته باشه. این دقیقاً، یعنی در واقع کسانی که صاحب برند هستن در دنیا نمیخوان که نامشون خدشه‌دار بشه، مسلماً به تکنولوژی و فناوری رو میارن و تکیه میکنن و قبولش میکنن که باعث رشد کارشون بشه، نه اینکه بهشون آسیب بدن. بسیار عالی. اما آقای جعفرزاده، خیلی از هموطنان عزیز ما بیننده این برنامه هستند، خب محصول رو هم دیدن، تا حدودی هم با تکنولوژی آشنا شدن، اما چیزی که مطرح هست و سوالی که در ذهن خیلی از ایرانی‌ها شکل میگیره در آن واحد اینه که شما برای چی به ایران اومدید و دلیل حضورتون در این برنامه چی هست؟ اگر بینندگان عزیز عشق من رو نسبت به ایرانمون میخوان بدونن، با نام ناصر جعفرزاده و ایران کلیپی هست که من 10 سال پیش روی اینترنت گذاشتم نسبت به عشقی که به ایران دارم و فکر کنم صدها هزار نفر اینو مشاهده کردن. یکی از کانال‌های خارجی هم بدون اجازه من اینو تقریبا ماهانه داره پخش میکنه. عجب. من عاشق این مملکت هستم، بله. عاشق شیفتش هستم و هر جای دنیا باشم فکرم و نظرم این هست که اینجا باشم. چند روز گذشته که برگشتم به ایران، اولین مکانی که مسافرت کردم برای دیدن و بو کردن آب و هوا و طبیعتش آذربایجان و زادگاه پدریم خامنه بود. سوالتون که چرا ایران یا اینکه با چه هدفی؟ با چه هدفی؟ ببینین، همونطور که اشاره کردم یک مارک خیلی با شهرت در ترکیه محصولی رو که جعفرزاده به اصطلاح توسعه داده و تولید میکنه رو با مارک خودش به 9 کشور همسایه داره پخش میکنه. عجب. چرا این از ایران اتفاق نیفته و چرا این به اصطلاح یه همچین پروژه‌ای در ایران اجرا نشه؟ یعنی در واقع این ارق ملی که ایران پخش کننده این تکنولوژی و محصولات وابسته به این تکنولوژی و فناوری در منطقه باشه شما رو به ایران کشونده. ببینید، از یه جهاتی توجیه اقتصادی داره، از یه جهاتی
ارق ملی هست. درست. همیشه ارق ملی باعث پیشرفت یک پروژه نمیتونه باشه. باید توجیه اقتصادی داشته باشه، توجیه فنی داشته باشه، بازاری باشه که محصولی که برای مثال دوستان ایرانی که در فکر آوردن تکنولوژیشون برای ایران هستن یا فناوریشون باید نگاهی داشته باشن که این بازارها به چه نیاز دارن و چه صنایعی در حال رشد هستن. درست. برای مثال صنعت بخار در حقیقت در مبدأ هست. ما اکنون هر منزل یک جاروبرقی استفاده میکنه، ولی 100 سال پیش، بیشتر از 100 سال پیش جاروبرقی اختراع شد. هنوز صدها میلیون، فکر کنم که بیشتر از این فرد یا منازل در دنیا و در منطقه هستند که هنوز مصرف بخارشور رو در اختیار نگرفتن. اینکه این محصول در ایران تولید بشه و در کشورهای همسایه به اصطلاح به دسترسشون برسه جزئی از افکار من هست. طرز فکر من خدمتتون عرض کنم اینه: ما از هر فرقه‌ای باشیم، از هر طرز فکری باشیم، از هر سیاستی باشیم، از هر منشأی که میخوایم به اصطلاح دفاع بکنیم، حرف آخرمون این هست که ما ایران رو میخوایم بهتر بکنیم دیگه. اگه حرف آخرمون این نیست که اصلا حرفی نباید بزنیم نسبت به این که ما چی فکر میکنیم. اگر میخوایم این کار رو بکنیم، بیایم یه گوشه ایران رو بگیریم، یه ذره‌شو بگیریم، یه چیزی بسازیم، یه کاری تولید بکنیم، یک به اصطلاح یک صنعتی رو راه بندازیم و اون بهبودی رو که داریم قولش رو میدیم به مردممون، این رو بیایم الان اجرا کنیم. اگر قدرتش رو داریم یا اگر صلاحیتش رو داریم یا اگر فنش رو داریم و اگر ایدهش رو داریم، چرا صبر کنیم بگیم وقتی که ما بیاییم، وقتی که سیستم ما باشه میخوایم به مردممون سیستم همه ما سیستم ایرانه. اگر ایران آبادانی ایران هست، اگر الان کسی میتونه برای اشخاصی که فارغ التحصیل میشن و مجبورن به راه دور نگاه کنن برای اشتغال، بتونن اینجا اشتغال. من امیدوارم واژه‌ای به حالت بازگشت مغزها سر زبون بیاد، نه فرار مغزها. هر منفی رو قابل مثبت کردن هست. آقای مهندس، خب به این ترتیب شما الان در ایران زمینه و بستری رو دیدید که در واقع تشویق شدید تا این تکنولوژی و سرمایه گذاریتون رو وارد ایران بکنید. یه بخشیش تجاری و منطقه‌ای هست که ایران میتونه اون کاری رو که الان ترکیه داره میکنه روی محصولاتی که یک ایرانی داره تولید میکنه فرمودید. بفرمایید به اشتغالزایی هم اشاره فرمودید که به هر حال اشتغال میاره. این صنعت اگر در ایران راه بیفته و تولیدش اینجا باشه، مرکز پخش باشه، چه تعداد اشتغال رو به وجود خواهد آورد؟ ببینین، همین ممکنه این سوال رو بکنین که اگر صنعت تولید مثلا لوازمی مثل جاروبرقی در مبدأ در ایران به اصطلاح توسعه پیدا بکنه، در زمانی که جاروبرقی مورد مصرف همگان نیست، چه مقدار میتونه اشتغال به وجود بیاره؟ خیلی زیاد. به خاطر اینکه یکی از رشته‌های محصولات مصرفی و روزانه هست که واقعا رشد بزرگی رو هر کسی میتونه ببینه اگر نگاه بکنه. در جنبه‌های صنعتی، استفاده‌های صنعتی از این محصولات هست، از این تکنولوژی هست و استفاده در اماکن و دفاتر و منازل. بله، خیلی متشکریم از تماسایی که از طریق آدرس ایمیل برنامه تجارت جهانی ایرانیان میگیرید و همینطور زمان پخش برنامه ما رو به دوستانتون هم به هر حال توصیه میکنید و خبر میدید. آقای پیشرو، چند مدل سوال داریم امشب از آقای مهندس شفرزاده برامون فرستادن. هم از لحاظ استراتژیک سوال کردن، هم از لحاظ فنی سوال کردن، هم به هر حال یوزر یا کاربر خانگی هم سوالی داره. از طیف بیننده‌های ما رو به هر حال نشون میده این سوال. بله، من اگر اجازه بدین از بخش استراتژیکی سوال کنم. آقای پیمان سوال کردن که گفتن که آقای مهندس شفرزاده، چرا این چه ایده یا چه سوال برانگیز هست که چرا شما برند خاص خودتون رو مشخصا انحصاری نکردید و اینو اشاره ندادید؟ چرا به هر حال
کمپانی‌های معروف دنیا میان این رو خرید میکنن و این چه استراتژیکه از لحاظ اینکه از لحاظ حالا هم صنف یا بخوان اطلاعات بیشتری در این زمینه بگیرن، گفتن این استراتژیک بوده، این جریان چی هست؟ خیلی سوال قشنگ و مهمی هست. برای اینکه برند خودمون رو توسعه بدیم از اهداف اولیه بنده بوده و کشورهایی رو در افسانقات دنیا بنده هنوز انحصار محصولم رو به هیچ مارکی ندادم، از جمله هندوستان، از جمله خود چین، خاورمیانه کلاً، خاورمیانه به خصوص ایران. چرا که بنده معتقد هستم که در این محصول یک هسته‌ای هست که مارکساز هست و اصیل هست. این محصول روح داره و جسم داره، چرا که دستاورد شخصی هست که با زحمات بسیار بسیار زیادی که قابل توصیف نیست به ثمر رسیده. و در یک هیته به یک شخصی بنده این جمله رو آوردم که هسته‌ای که در این محصول، در این تکنولوژی هست که مورد توجه و استفاده مارک‌های بزرگ جهانی قرار گرفته، هسته‌ای هست که در ژنش ریشه‌ای میتونه بسازه که یک روزی، حالا چه روزی، سامسونگ ایران بشه. و این تصمیم رو من داشتم، یک مقدار شکست ها خوردم ولی تسلیم نشدم و این راه رو در حال ادامه دادن هستم و امیدوارم که و این هسته رو امیدوار بودم که در ایران کاشته بشه و رشد این برند از مملکت خودم شروع بشه. ممکنه باعث تعجبتون باشه که من هنوز این محصول رو در بازاری که در اونجا زندگی میکنم به بازار عرضه نکردم. بسیار عالی. یعنی در واقع اون نمانام یا برند خودشون دست نخورده باقی مونده، منتها تکنولوژی رو به هر حال تحت نام‌های دیگه. مهمه که میخوام این رو اشاره بکنم که با تولید این محصول برای این نام‌های بزرگ جهانی، برای مثال به زودی ما این محصول رو برای هوور که یکی از قدیمی‌ترین مارک‌های لوازم منزل هستند برای بازار استرالیا تولید خواهیم کرد. مهم این هست بوده برای من که شهرتی به وجود بیارم در رابطه با صنعت خودم که حرف دیگه درش نباشه و اکنون نیست، چرا که این مارک ها هر محصولی رو به سبد محصولات خودشون ارائه نمیدادن. پس ایده های من برای به اصطلاح توسعه صنعت ما در ایران خیلی بلند پروازانه است و چون همیشه بلند پروازانه من فکر کردم به ثمر رسیده. من تصمیم ندارم فقط بیام یه محصولی رو در ایران تولید بکنم که به بازار ایران عرضه بشه، یا این یک جزء خیلی خیلی کوچکی است. مخترعین، مبتکرین، هنرمندهای بسیار بسیار متعددی در ایران هستند که اکنون نمیتونن صنعت خودشون رو، حرفه خودشون رو در اختیار شرکت‌های مثل ما قرار بدن. با بازگشت و تولید و حضور این صنعت ما در ایران امیدوارم که اینها بتونه جذب بشه و ایده هایی رو که بنده اکنون دارم ولی قادریت عملی کردنش رو ندارم به دلایل مختلف. بله، البته این قابل توجه نخبگان کشورمون، جوانهایی که ایده هایی رو در این بخش ها دارن و با راه انداختن و راه اندازی این صنعت و حضور ایرانیانی مانند آقای مهندس جعفرزاده در کشورمون ما میتونیم از این استعدادها آقای باقری نیا استفاده کنیم در جهت توسعه منافع ملیمون ان شاء الله. بله آقای پیشواتخان، در همین زمینه البته در خلال فرمایشات آقای مهندس جعفرزاده چند تا سوال رو پاسخ دادن. یکیش همین بود که گفتن که در خصوص اینکه سهم بزرگی رو بازار ایران از محصولات کره‌ای داره، آیا شما فکر می‌کنید که محصولات شما و ایده و تفکر و فناوری شما بتونه این سهم رو کمتر کنه یا خیر، که حالا اشاره شاید به یکی از مارک‌ها هم شما فرمودید. و اما در خصوص بحث ایرانی‌ها، حالا به عنوان یک نماینده یا یکی از ایرانی‌هایی که مقیم خارج هستید، شما عزیزان سوال کردن، آقای محمود سوال کردن، گفتن که نظرتون راجع به کلاً همکاری ایرانی‌ها چطور هست؟ اینکه
دوست دارید که در همین صنف شما، در کارخونه شما، در این راهی که میخواید چه در ایران انجام بدید چه در خارج از ایران، چه نظری دارید نسبت به جذب همکاری ایرانیان مقیم خارج؟ خیلی مشتاق هستم. اشخاصی مثل من همیشه مشتاق هستند و بودن، چرا که اکنون در این صحنه اقتصادی دنیا طراحی یکی از مهمترین موارد هست برای موفقیت. برای موفقیت شکل و شمایل طراحی این در خون و وجود ایرانیان هست. بیشتر از این دیگه نمیتونم بگم. بله بسیار عالی. خیلی متشکرم. باز برگردیم سوالات تخصصی. آقای محمود پرسیدن آقای مهندس چجوری بحث خدمات پس از فروش و نگهداری فنی مینتیننس رو حل کردید، با توجه به اینکه حالا محصولتون رو در ابعاد به هر حال جهانی با مارک‌های معروف در اقصا نقاط دنیا می‌خواید ارائه کنید، این موضوع رو چجوری حل کردید؟ خدمات پس از فروش و رضایت مصرف کننده بالاترین، مهمترین، بزرگترین اولویت رو در تمام فعالیت‌هایی که داشتم رو داشته. من اعتقاد دارم به این که اگر کاری ارزش انجام دادن رو داشته باشه، ارزش بهتر انجام دادن رو داره و در هر وهله‌ای که این به اصطلاح مورد عمل قرار بگیره، محصول بهتر و بهتر و بهتر میشه، چرا که در هر لحظه شما سعی میکنین که این محصول رو یا این سرویس رو بهتر کنید. رضایت مشتری اگر هدف اصلی تولید کننده باشه یا سرویس دهنده باشه، یعنی از بدو شروع یک پروژه‌ای فقط هدف این باشه که چطور میشه که مصرف کننده رو کاملا راضی نگه داشت، که خدمات جزئی از اون هستن، موفقیت اون پروژه یا اون محصول گارانتی شده است. یعنی به قول ما میگیم that takes care of itself. به حالت اتوماتیک یک پروژه موفق میشه اگر هدفش این بوده که مصرف کننده راضی باشه و با اون هدف، نه با هدف این که به چه قیمتی تموم میشه، به چه نحوهی به بازار عرضه داده میشه. فقط این خیلی فرمول ساده‌ای هست. اکنون دوستانی که در فکر راه انداختن پروژه‌ای هستن، در فکر تولید محصولی هستن، تمرکزشون رو فقط روی مصرف کننده بذارن. چرا که مصرف کننده است که باعث و بانی به اصطلاح هدایت تولید خواهد شد، ساختار یک سازمان خواهد شد. بله بسیار عالی. سوال دیگه ای هست های باهایی؟ بله، با توجه به اینکه تعداد سوالاتی که در مورد کاربری سیستم های شما زیاد هست، خواهش میکنم فقط فکر نمیکنم فرصت داشته باشیم توی این برنامه برسیم به این ماجرا، اینی که فقط یک راه تماس رو بفرمایید که عزیزان بتونن از طریق برنامه و از طریق مستقیم با شما تماس داشته باشن. خواهش میکنم info@ecovita.com که امیدوارم این روی به اصطلاح زیرنویس میکنن همکاران ما. بله و همیهنان عزیزمون هم میتونن تماس بگیرن. info@ecovita.com دابل تی هست. و دوست دارم خدمتتون عرض کنم که معنای اکوویتا برای بنده در جز اون لغات به اصطلاح انگلیسی هست روش طبیعی زندگی هست. بسیار خوب. میریم گزارش دیگری رو از اکوویتا یا روش طبیعی زندگی با هم ببینیم و برگردیم. آیا شما مطمئن هستید که با وجود زحمت زیادی که میکشید خونتون کاملا تمیز و پاکیزه است؟ آیا میدونید که با این شیوه تمیز کردن گرد و خاک، میکروب و آلودگی ها هنوز سر جای خودشون باقی میمونن؟ میدونید بهره‌گیری از مواد شوینده که حاوی مواد سمی هستن هوا رو آلوده میکنه و ممکنه برای سلامتی شما هم مضر و زیان‌آور باشن؟ پاسخ اینه که طبیعت برای هر کدوم از مشکلات ما جوابی داره. ما خیال داریم به شما یک دستگاه شستشو با بخار خشک رو معرفی کنیم که با بهره‌گیری از آخرین نسل فناوری، یعنی تولید و استفاده از بخار خشک اشباع شده، با فشار بالا بهترین نتیجه رو برای شما به ارمغان میاره و همه جا هم قابل استفاده است. هر ماده آلاینده از جمله گرد و خاک، چرک و دوده و مواد روغنی و چربی رو از بین میبره، اونم کاملا بهداشتی و با حفظ محیط زیست. حتی در نقاط و جاهایی که دسترسی به اونا خیلی مشکله و بدون استفاده از پودر و مواد شوینده. درست فکرشو بکنید، با 80% استفاده کمتر از حد معمول برق و صرف هزینه کمتر و دوری از مواد سمی.
آقای مهندس جعفرزاده، با توجه به تجربیاتی که در تولید و تجارت دارید بفرمایید که پیشرفت اقتصادی رو دلایلش رو در چی می‌بینید؟ که هر روز یک ابتکاری در کار باشه، هر روز یک شیوه جدید برای بهتر ساختن، برای منبع درآمد جدید پیدا کردن. هر روز ما باید ابتکار داشته باشیم. کاری را که دیروز انجام میدادیم امروز انجام بدیم، به قول معروف از جیبمون. بله، به این ترتیب حضور شما در ایران هم یکی از این ابتکارها میتونه باشه. امیدوارم بتونم نقش خیلی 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 کوچکی در پیشرفت اقتصادی مملکتم اجرا کنم. صحبتی با همکارانتون، کسایی که در خارج از ایران مثل شما فناوری، کار، تولیدی دارن، دارید برای حضور در ایران یا خیر؟ بنده خیلی خوشحال میشم که هر نوع کمکی یا به اصطلاح کاری از دست بنده نسبت به تجربیاتی که داشتیم در اختیارشون بذارم و امیدوارم که هر ایرانی بتونه صنعت خودش و فوایدی رو که میتونه برای هموطنش داشته باشه در هر موقعیت که هست بتونه برگردونه. بله، ما امیدواریم که شما هم برای ادامه کار و ادامه زندگی و تلاش و تولید و ساخت کشورمون به همراه خانواده محترم، همسر و فرزندانتون در ایران شاهد حضورتون باشیم و براتون آرزوی موفقیت میکنیم و شما رو به خدا بسپاریم. خیلی خیلی متشکرم از این فرصت و میخوام تشکر بکنم از جناب آقای انصاری سفیر ایران که ساکن نیستن در سنگاپور به خاطر فعالیت‌هایی که کردن در از سال گذشته و از بله تشکر میکنم. و وطن یعنی هوای کوچه یار، در آن کو دل شکستن‌های بسیار، نگاهی زیر چشمی عاشقانه، به کوچه آمدن با هر بهانه. برای تلاش و ساختن ایران بهترین بهانه است.